بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیک یا مولا یا ابا عبدالله. خیمه سبز فلک چتر غم تو خیمه سبز فلک چتر غم توست حسین. عالمی سایه نشین علم توست حسین. حسین جانم حسین جان. چشم امید به دست کرم توست حسین. دارد از دیده گریان به جنان پنجره‌ای، دل بشکسته رواق حسین. حسین بسته باشم در فیض حرمت بر رویم، گرچه دل خود حرم محترم توست حسین. حسین عاشورای خانی به نیت خود، پدران، مادران، برادران، خواهران، معلمان، متعلمین، شهدا، امام شهدا، دوستداران اهل بیت، ذوی الحقوقان قربة الی الله. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیک یا ابا عبدالله. السلام علیک یا ابن رسول الله. السلام علیک یا ابن امیر المؤمنین و ابن سید الوصیین. السلام علیک یا ابن فاطمة سیدة نساء العالمین. السلام علیک یا یسار الله و ابن الساره و البتر الموتور. السلام علیک و علی الارواح التي حلت بفنائك. علیکم منی جمیعا سلام الله ابدا ما بقیت و بقی اللیل و النهار. یا عبدالله لقد عظمت الرضیه جلت بعظمت المصیبه بك علينا وعلى جميع أهل الإسلام، وجلت بعظمة مصيبتك في السماوات على جميع أهل السماوات. ولعن الله
رفعتكم عن مقامكم وأضلالتكم عن مراتبكم التي رتبكم الله فيها، ولعن الله أمة قتلتكم، ولعن الله الممهدين لهم بالتمكين من قتالكم. برئت إلى الله إليكم منهم ومن أشيائهم وأتباعهم وأوليائهم. يا أبا عبد الله إني سلم لمن وأرب لمن إلى يوم القيامة. ولعن الله آل زياد وآل مروان، ولعن الله بني أمية قاطبة، ولعن الله ابن مرجان، ولعن الله عمر بن سعد، ولعن الله الشمرا، ولعن الله أمة أسلجت وألجمت تلقبت لغتالك بأبي أنت وأمي. لقد أذم مصابي بك، فاسأل الله الذي أكرم مقامك وأكرمني بك أن يرضوني طلب أسرارك مع إمام منصورا من أهل بيت محمد صلى الله عليه وآله. اللهم اجعلني عندك وجيها بالحسين عليه السلام في الدنيا والآخرة. يا عبد الله إني أتبرأ إلى الله وإلى رسوله وإلى أمير المؤمنين وإلى فاطمة وإلى الحسن وإليك بموالاتك وبالبراءة ممن قاتلك ونسب لك الحق، وبالبراءة ممن أسس أساس الظلم والجور عليكم. وابرأوا إلى الله وإلى رسوله ممن أسس أساس ذلك وبنى عليه بنيانا وجرى في ظلمه وجوره عليكم وعلى أشياءكم. برئت إلى الله وإليكم منهم وأتقرب إلى الله ثم إليكم بمبالاتكم ومبالاة وليكم وبالبراءة من أعدائكم والناصبين لكم الحق، وبالبراءة من أشيائهم وأتباعهم. إني سلم لمن صالحكم وحرب ولي لمن والاكم وعدو لمن آذاكم. فاسألوا الله الذي أكرمني بمعرفتكم ومعرفة أوليائكم، ورزقنا البراءة من أعداءكم، أن يجعلني معكم في الدنيا والآخرة، وأن ثبت لي عندكم قدم صدق بالدنيا والآخرة. واسأله أن يبلغنا المقام المحمود لكم عند الله، ويرضوني طلب ساري مع إمام هدى ظاهرا ناطقا بالحق منكم. واسألوا الله بحقكم وبالشأن الذي لكم عنده أن يعطيني بمصابكم أفضل ما يعطي مصابا بمصيبته، مصيبة ما أعظمها وأعظم رزيتها في الإسلام وفي جميع السماوات والأرض. اللهم اجعلني في مقامي هذا ممن تنال منك صلوات ورحمة ومغفرة. اللهم اجعل محياي محيا محمد وآل محمد ومماتي ممات محمد. اللهم إن هذا يوم تبركت به بنو أمية وابناك لدنك بعد اللئيم ابن اللئيم على لسانك ولسان نبيك صلى الله عليه وآله في كل موطن وموقفا وقف فيه نبيك صلى الله عليه وآله. اللهم لنا سفيان ومعاوية ويزيد بن معاوية عليهم من جلالة أبد الآبدين، وهذا
يوم فرحت به آل زياد وآل مروان بقتلهم الحسين صلوات الله عليه. اللهم فضاعف عليهم اللعن منك والعذاب. اللهم اني اتمنى اليك في هذا اليوم وفي موقف هذا وايام حياتي بالبراءة منهم واللعنة عليهم وبالموالاة لنبيك وآل نبيك عليه وعليهم السلام. اللهم لعن أبد ظالما ظلم عبد محمدا وآل محمد وآخر تابا لنا ذلك. اللهم لعن الصحابة التي جاءت الحسين وشايعت وبايعت وتابت على قتله. اللهم لعنهم جميعا. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي هلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعله الله آخر عهد مني لزيارتكم. التماس دعاء. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد وعلى أصحاب الحسين. مولا جان امشب شب یک یتیمه ابی عبدالله خیلی گریان عاشورا آخرین لحظات امام حسن شهادت مولای امام حسن غریب مدینه قاسم ابن حسن کنار بدن بابا ابی عبدالله کنار بستر برادر یتیم دارا عزیز دارا. ایام شهادت ابی عبدالله یتیم حسن حضرت زهرا می‌فرماد کسی برای بچه های من یک پر پشه یک بال پشه‌ایش بریزه جاش تو بهشت امازاتون جمع باشه بیمه کنید بدنها رو. فرمود قاسم ابن حسن گفت دیدم بابام یه صحبتایی با عمو حسین داره میکنه. شنیدم میگه داداش حسین جان عاشورا میشه کربلا رفتی بچه های منم ببر کربلا در رکابت به جنگن داداش. عاشورا شد قاسم ابن حسن شب عاشورا بی عبدالله همه رو جمع کرده بود صحبت میکرد براشون میگفت همه با من کشته میشید فردا. قاسم ابن حسن نشست تماشا میکرد گفت عمو جان اجازه میدی منم صحبت کنم یا نه؟ ابی عبدالله اشک از چشمانش روانه شد. پسر برادرم بگو چی میخوای بگی؟ گفت عمو جان منم فردا کشته میشم یا نه؟ گفت عزیز دل برادر قاسمم در ذائقه تو مرگ یعنی چی؟ گفت عمو جان احلامم عسل از عسل شیرین تره در پای تو شهادت عمو جان. هرچه التماس کرد عمو را عمو اجازه میدان بهش داد. یتیم دارا خانواده های معزز شهدا خیلی سخت یتیمی همه باشند و بابا نباشه تاج سر نباشه. ایرامی میگه دیدم رفت پشت خیمه ها مادر قاسم میگه دیدم زانوی قلب بغل گرفته یتیم من داره عشق میریزه. گفتم عزیز دلم پسرم قاسم جان چرا
بغل نکرده بود ولی قاسم رو بغل کرد. دید از خط برادرشه بغل کرد و قاسمم دیگه نمیتونم موافقت نکنم ولی میدان اجازه میدان گرفت. بعد از این که دست و پای عمو رو بوسه زد راضی شد. قاسم ابن حسن وارد میدان شد، رجزخوانی کرد. عمر از سعد ملعون نانجیب دید یک بچه اومده تو میدان. ارزق شامی گفت بچه ها تو بفرست هلاکتش کنه، به هلاکت برسونه. 4 تا پسر ارزق شامی رو درک واصل کرد. ارزق شامی اومد یکی از دلیران عمر استاد، اون هم به درک فرستاد. عمر استاد دیدید جوان چقدر دلیر و شجاع می جنگه، الان لشکرش رو تباه میکنه. یا الله حسین جونم قربون یتیم برادرم. یه وقت صدا زد عمو به فریاد من برس. لشکر جوان رو دور کردم، سنگ باران کردم، اسب به بدنش دووندم. حتما صدا رسید به خیمه، مادر قاسم ناله زد. حتما زینب به سر و صورت زد، گفت یتیم برادرم قاسم. حسین جان، حسین جان، حسین جان. ای خورده عسل از دم شمشیر شهادت، ای یافته در مکتب ایثار ولادت. افسوس که چون لاله ز تیغت همه چیدم. افسوس که پهلوی تو با نیزه دریدم. حسین جان، افسوس که بر کشتن تو تیغ کشیدم عزیز دلم. افسوس که افتاد خزان در چمن تو. ای کرده عمو مثل پدر گریه برایم. ای گفته عمو جان عمویت به فدایم. ای هجرگه شادی تو بر به عزایم. ای خلعت شادی تو برتم، کفن توی کشته صد پاره با این همه قاتل. بر بسمل خون حسن ناله کنه ای دل. حسین جان، هستم یتیم مجتبی، هستم ز نسل این جان ناقابل شود قربان دوست. چشم و دل و گوشم سوی قربان بود. ای حسین جانم، حسین جانم، حسین. ای حسین جانم، حسین جانم، حسین. ای حسین
شود هستم یتیم مصطفی هستم ز نسل مرتضی نامم بود قاسم نامم بود قاسم سرباز راه مکتبم جانباز دین و مذهبم نامم بود قاسم نامم بود قاسم در راه حفظ دین به راه مکتب و آیین من دل داده‌ام از بهر جانبازی علیه این سپاه کین من آماده‌ام این جان ناقابل شود قربان دوست چشم و دل و گوش از سوی فرمان اوست من سراسر وجودم وقف ره خون خدا منزل و مأوای من خاک بهشتم کربلا یا حسین جانم فدایت ای عمو یا حسین جانم فدایت ای عمو یا حسین جانم فدایت ای عمو این نوجوان پر شور و شن آمد سوی عمو حسین گفتا عمو جانم شوری فتاده در سرم خواهم سوی میدان روم ده اذن میدانم این سینم تنگ است همه رفتم دو در خیمه تنها ماندم رفتن همه بالا زیاران شهید خود من جا ماندم من نوجوانم یمو اما چنان یک لشکرم من نوجوانم یمو اما چنان یک لشکرم راحت خیالت یمو منم ز نسل حیدرم داده آموزش مرا درس ببر آبا بلد داده آموزش مرا درس نبرد آبا بلد میزنم به قلب لشکر عمو مثل اکبرت میزنم به قلب لشکر عمو مثل اکبرت یا حسین جانم فدایت ای عمو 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 این نوجوان دادم کفن جای زره کرده بطن آماده میدان قاسم رود سوی پدر اهل حرم با چشم تر با سینه سوزان مثل علی اکبر حسین از راز سوز دل گیرد در بغل سر میدم قاسم شهادت نزد من باشد اهلا من اثر ناگه صدای خسته ای آمد خدا افتادم از پشت فرس و بیا عمو جون بیا دیگه نفس بمونده تو سینه عمو جون بیا ببین بابا اومد از مدینه یا حسین
مولا حسین حسین جان مولا حسین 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 جان حسین حسین جان شب‌های غریبی شب‌های غریبی مهتاب من حسینه همه عالم بدونن ارباب من حسینه بگو همه عالم بدونن ارباب من حسین شب‌های غریبی شب‌های غریبی مهتاب من حسینه همه عالم بدونن عالم بدونن ارباب من حسینه ارباب من حسینه آقا خودت میدونی آقا خودت میدونی جز تو کسی ندارم چه من بیام و سر به زریت بذارم مولا حسین حسین جان مولا حسین حسین جان مولا حسین حسین جان وای وای حسین جان وای وای حسین جان وای وای حسین جان کیه که مهتاب منه حسین حسین کیه که مهتاب منه حسین حسین عالم و محراب منه حسین حسین آرزوی خواب منه همیشه ارباب منه کیه که اسمش دوامه کیه که خاکش دفامه کیه که ساح کربلا کیه که مهرم خاکشه دیوانه سینه چاکشه دل همه هلاکشه کیه قتیل داده برا تشن لب آب فرات صاحب کشتی